السلام علیکم، صبح همتون بخیر. مجله سوپل ارتباطی میان شما و مسئولین. در آغاز برنامه بسته خبری کوتاه که حاوی رویدادهای داغ سیاسی اجتماعی و فرهنگی در 24 ساعت گذشته از افغانستان و جهان بود برای شما نشر شد و قسمی که در چهارشنبه روز مجله صبح قرار داریم مخاطر صافه شما را همراهی میکنم و موضوع برنامه امروزمان را هم رضایت شما از خدمات برق‌رسانی شرکت برشنا انتخاب کردیم. شما هم اگر در رابطه با چگونگی ارائه خدمات این شرکت و یا هم کار کرد و در کنارش قسمی که اما از چندین تن از شهروندان ما شکایت هایی را دریافت کردیم در رابطه با چگونگی میترخانی و همچنان نیامدن هزینه بل برق مطابق کیلومتر کیلووات و یا هم مصرفی که انجام شده می باشه و در کنارش سایر موارد دیگه ای که وجود داره و دوست داریم بیشتر در این مورد نظریات و دیدگاه های شما را هم داشته باشیم. و مهمان ما در این برنامه وحیدالله تویدی سخنگوی شرکت برشنا هستند و قسمی که دیروز وعده سپرده بودن که امروز در برنامه حضور پیدا میکنن متاسفانه 20 دقیقه از آغاز برنامه سپری شده ولی جناب ایشان حضور نیافتن به برنامه و تماس هایی را که ما مکرر با ایشان داشتیم تلفن هایشان هم خاموش است. امیدواریم تا لحظات بعد یا هم تماس خود را پاسخ بگن و یا هم به برنامه حضور پیدا بکنن تا پرسش هایی را که شما می داشته باشین پاسخ بگن. میریم سراغ نخستین تماس از برنامه و میشنویم کدام بیننده ما از کجا روی خط تلفن هستن با چی دیدگاهی. بفرما بیننده محترم. بله تماس شما وصل است. کی از کجا؟ سلام علیکم. علیکم سلام. کی از کجا؟ خوب هستم خواهر عزیز. زنده و سلامت باشین. صدای تلویزیونتان رو پخش بکنین بعد بپردازین در رابطه با موضوع برنامه. حفیظ الله هستم از فاریاب تماس میگیرم. حفیظ الله بفرما. آقای حفیظ الله تماس اینا قطع شد. آغاز برنامه است. یادآوری میکنم انگامی که تماس میگیرین صدای تلویزیونتان را پخش بکنین و یا یک موقعیت دورتری از پای تلویزیونتان انتخاب بکنین بعدش بپردازین به پرسش و دیدگاهی که میداشته باشین در رابطه با موضوع برنامه. به دلیل اینکه وقت شما هم ضایع نشه و در کنارش تانسته باشیم پرسش و دیدگاهی را که میداشته باشین نظریاتتان را به گونه درستش با خود در برنامه داشته باشیم. و مهمان ما در این برنامه قرار بود که وحیدالله تویدی سخنگوی شرکت برشنا باشند که متاسفانه تا هنوز به برنامه حضور پیدا نکردند و ما امیدواریم تا لحظات بعد حضور پیدا بکنن و تماس های شما را پرسش هایی را که میداشته باشین نظریاتی را که میداشته باشین پاسخ بگن. باز هم میریم سراغ تماس بعدی. بفرما بیننده محترم تماس شما به برنامه وصل است. بفرمایین. سلام علیکم خواهر عزیز، خوب هستین؟ زنده و سلامت باشید. کی از کجا؟ جمشید هستم از ولایت بلخ. خواهر عزیز ما یک مشکل داریم در قسمت برق، قسمت عمل پرداخت برق که تمام مردم ولایت بلخ البته به این مشکل ما شاید دچار باشند. اما در دیگه ولایات قیمت 30 کیلووات برق به مبلغ 2 افغانی یا 2 نیم افغانی پرداخت میشه. اما متاسفانه در ولایت بلخ ما در منظره نیایشی البته 6.25 افغانی ما میپردازیم. دلیل چیست که در ولایت بلخ اینقدر قیمت است و در دیگه ولایات ها اینقدر ارزان است؟ در سر تا سر بلخ همین قیمت است؟ بله. در سر تا سر بلخ فی کیلووات برق 6.25 افغانی است؟ بله بله، منظومه نیایشی 6.25 پول است و تجارت خانه و مارکت ها و دیگاه دیگه قیمت جا بازدارتر است. برای در بست یا پازدار بست هم تراست. آیا شما گاهی مراجعه کردین به نهادهایی که مربوطش میشه و در این مورد اونا برای شما پاسخ گفتن؟ بله
داره؟ آیا شما گاهی با مسئولین به تماس شدین و یا مراجعه کردین دلیل این مشکل را پرسیدین؟ والا از کسایی که در بخش برشنا وظیفه دار هستن از اونا پرسان کردیم، اونا را میگن ما نمیدونیم. تشکر میکنم از تماستان. اگر آقای تویدی به برنامه حضور پیدا کردن، این موضوع را با اونا در میان میگذاریم. در غیر از او هم اگر نیامدن و وعده خلافی کردن، تلاش میکنیم تا بعد از برنامه و در طول روز مشکلات و پرسش هایی را که شما با ما در میان میگذارین ما هم محول شرکت برشنا بکنیم تا اقدام های خودشان را داشته باشن در رابطه با چالش ها و مشکلاتی که شما باش مواجه هستید. میریم سراغ تماس بعدی. آقای ویسودین جلالی از ولایت قندوز روی خط تلفن با ما هستن. خوش آمدین آقای جلالی. خوش باشید. بخری برای شما دارم، بخری هم برای همکارهای عزیزتان دارم که وقت زحمت میکشن در برنامه قابل قدر هستن شما و یک بخری خاصه که کسی که صدای ما را در روزین زیبای شما میشنم با اونا تقدیم میکنه و جوانای موفق در تلویزیون از کلش کارگر است و برای غریبا کار میکنن. خیلی تشکری میکنم. سپاس و ریاست برق در ولایت قندوز خصوصا ما در سخنگوی چون زنگ داده بود و مورد کسی آمد نسرهای کسایی که پرداخت داشتن اونا را برقاشون را قطع میکردن و کسایی که مشکل داشتن بسیار در جنجال بودن. ما اگر باید سیبت اگر سخنگوی سیبت اگر تشریف آوردن همین موضوع را برشان بیدیم که ما من برای روز شاهد صحنه بودم که کسایی می آمد نترهای مردم را کنده میکرد می برد با خودشان. یک موضوع کسایی که به چی دلیل این کار را انجام می دادن؟ نترهای از اونها را نمی کرد و برقشان را قطع نمی کرد. ما به چشم دیدی خود دیدیم باور کن ما با دست داریم بسیخ بفر. از دلیل همی بود که اینا پرداختشان بسیار اکشن و به طریق افتاده بود و اینا شما میبینید که افغانستان به چقدر اقتصاد ضعیف قرار دارن و اون مشکلات خیلی زیاد در ولایت قندوز و خصوصا در افغانستان زیادتر است. در قندوز باورتون میکنید کار نیست، غریبی نیست، مشکلات خیلی زیاد است و یک چند وقت پرداختشان را نتونستن بکنن، پول کشیده بوده بیچاره غریبا باورتون میکنید گریان میکرد و بیرما کسایی که باورتون ما شاهد صحنه هستیم که نفر بوده که 50,000 یک لگرفه در همین منطقه ما پول برق شده بود آمد پس دوباره برمی آمد بشوت داد پر کسولا قطع نکرد. آقای جلالی دقیقا در کدام منطقه و مربوط کجا میشه که این کار اونجا صورت گرفته؟ تاریکی از مشکلات است می برقای اونا را قطع میکرد و کسی دقیقا تشکر خواهی عزیز. فقط مربوط مسکین آباد در ولایت قندوز و حوزه سیغون شما باورتان بیه که من خودم شاهد صحنه بودم. بله مهر قدر که زنگ هم زدم به سخنگوی شان سخنگوی تلفن و اگر برداشتم گفتم رو الان ما کار داریم نمیتونیم با شما صحبت بکنیم. ما به خاطر این میگه که بین از خدا بترسین هم غم مردم غریبه بخورین سرمایه دار اگر قدر باشه کار پیدا میکنن و پول برق باشه چرا سرمایه دارا نمیگیرین؟ چرا برق سرمایه دارا قطع نمیکنین؟ وقتی یک چارتا غریب بیچاره را گیر میکنین، مسکینا را گیر میکنین، شما قصابی میکنین برای تو. من فقط خواهش ما از امیر رئیس است اگر هر کسی که در برنامه شما حضور پیدا کرد همین مشکلات ما را برشان بگین. تشکر از برنامه زیبای شما. موفق باشین. خبر عزیز. ممنون تماستان. ویسودین جلالی از ولایت قندوز بودن که اینا شکایت داشتن البته در رابطه با امین که روز گذشته به دلیل تاخیر چند روزه در پرداخت بل برق میترهای یک شماره از خانه ها قطع شده و برده شده و در کنارش اینا ادعا داشتن که بنگامی که اینا با مسئولین در تماس شدن مسئولین شرکت برشنا اونا هم با ایشان از صحبت خودداری کردن. امیدواریم آقای وحیدالله تویدی سخن گوی شرکت برشنا قسمی که دیروز وعده سپرده بودن که به برنامه امروز حضور پیدا میکنن
هنوز هم وقت است تا برنامه حضور پیدا بکنن و یا حداقل تماس خود را پاسخ بگن، تماسی که همکارای ما با ایشان مکررن داشتن، تلفن‌هایشان گفتن که خاموش است و نتونستن با ایشان صحبت بکنن و دلیل این که چرا به برنامه حضور پیدا نکردن را دریافت بکنن. باز هم تماس داریم، میریم میشنویم کدام بیننده ما از کجا روی خط تلفن با ما هستن. بفرما بیننده محترم. بله سلام علیکم. علیکم سلام، کی از کجا؟ از دشت باسیت صحبت میکنم برادر. این دشت باسیت برخواه ازی بسیار پرتوی زیاد داره، فقط از طرف سر شب پرتوی داره، بعد از ساعت 12 تا ساعت 2 شب میه برق، بعد از او در دم دمیسوف که وقت نماز و وقتی مردم یک بره او برای وضو و برای چای خوردن ضرورت داره، این برق نیست، سر بگو که ضرورت است نیست، در جریان روز در چای سیراز نیست، یک وقتی میایه که یک بدست نمیخره وقتی ضرورت نیست برق برادر، در وقت پو برق چی کنید مردم بسی؟ تشکر از تماستان. اینا هم در رابطه به چیگونگی پرچوی و نامنظم بودن این پرچوی مشکل داشتن، با اینکه هوا گرم شده و پرچوی ها باید کاهش پیدا میکرد. این که دلیلش در چی است نمیدانم. امیدوارم آقای توحیدی باز هم یادآوری میکنم به برنامه حضور پیدا بکنن و یک اگر بیننده برنامه ما هستن همین لحظه یک بار با تماس شون و یا یک حداقل تماس همکارای ما را پاسخ بگن چرا نتونستن به برنامه حضور پیدا بکنن. باز هم تماس داریم، میریم میشنویم کی از کجاست. بفرما بیننده محترم. بله صدای تلویزیونتان را پخش بکنین، بعدش بپردازین کی از کجا. بله تماس اینا قطع شد. بیننده‌ای که تماس میگیرن و صدای تلویزیونشان بلند میباشه و یا که موقعیت دورتری از پای تلویزیونشان انتخاب نمیکنن، همکارای ما تماسشان قطع میکنه به دلیل از اینکه وقت خودشان هم ضایع میشه، ما منظور رو شان هم گرفته نمیتونیم و نمیتونیم صحبتهایشان را با خود داشته باشیم و وقت دیگر بیننده و برنامه هم ضایع میگردد. به او دلیل تلاش بکنین به گونه درستش و قسمی که میگم صدای تلویزیونتان را پخش کرده به تماس شوین. باز هم تماس داریم. بفرما بیننده محترم. تماس شما برنامه وصل است. بله سلام علیکم. علیکم سلام، کی از کجا؟ شجاعی هستم از شهر مزار شریف. بفرمایین پرسش و دیدگاهی را دارید شنونده هستیم. تماس اینا هم قطع شد. امروز قرار بود که وحیدالله توحیدی سخنگوی شرکت برشنا در برنامه حضور داشته باشند و پرسش ها و دیدگاه های شما را پاسخ بگن. متاسفانه تا هنوز حضور پیدا نکردن و ما هم دوست داریم از سر تا سر کشور شماهایی که در عرصه خدمات رسانی، خدمات برق رسانی شرکت برشنا مشکل دارید و یا با چالش مواجه هستید با ما به تماس شده دیدگاه و نظریات و انتقادهای خود را در میان بگذارین. تا من مطمئنم که امروز هم مسئولین شرکت برشنا بیننده برنامه ما هستن و یا هم ما در طول روز در پایان برنامه چالش های شما را به این شرکت میرسانیم. باز هم میریم سراغ تماس. بفرما بیننده محترم. تماس شما با برنامه وصل است. بپردازین به صحبت ها. تماس داریم؟
بیننده محترم، تماس شما وصل است، بپردازین به پرسش و دیدگاهی که دارید. متاسفانه تماس اینا قطع شده، یک رفت و برگشت کوتاه. دوباره خوش آمدین. موضوع برنامه امروز من هم خدمات برق‌رسانی شرکت برشنا هستی که شما چقدر از خدمات شرکت برشنا رضایت دارید و در کنارش با چی چالش هایی مواجه هستید. در این مورد نظریات و دیدگاه های شما را دوست دارم از طریق برنامه داشته باشم. و شماره تماس برنامه 0791-300-654 و قرار بود که امروز در برنامه وحید الله تویدی سخنگوی شرکت برشنا حضور می داشتن که متاسفانه وعده خود به جا نیاوردن و به برنامه حضور پیدا نکردن. من دقل امیدوارم اگر کار کرده ما مشکل می داشته باشه، ما با چالش هایی در عرصه کاری خود مواجه می باشیم، بیاییم و پاسخگو باشیم و در کنارش روی عوامل و دلایلش صحبت بکنیم و در این مورد دیدگاه ها و نظریات شهروندان را هم داشته باشیم، تا اگر نمی تانیم مشکلاتی را که وجود داره و صدرای کار ما است برطرف بکنیم، به حداقل برسانیم. که من باور دارم که نظریات و دیدگاه شهروندان خیلی کمک میکنه اگر ما خواسته باشیم و اگر ما حداقل بتانیم وعده‌ای را که میسپاریم اون را به جا بیاوریم و روی وعده خود استاد باشیم. که متاسفانه امروز آقای توحیدی به برنامه نیامدن و حداقل یک بار تماس میگرفتن و میگفتن که دلیل نیامدنشان چی بود. میریم سراغ تماس و میشنویم کی از کجا ری خط تلفن با ما هستن. بفرما بیننده محترم. سلام علیکم. علیکم سلام، کی از کجا؟ خوب هستی؟ بخیر هستی؟ بخیر باشین. تماس اینا قطع شد. بیننده عزیز، انگامی که تماس میگیرین مستقیما بعد از یک خود به معرفی میگیرین، بپردازین به پرسش و دیدگاهی که البته در رابطه با موضوع برنامه میداشته باشید و در کنارش سای تلویزیونتان پخش بکنین. شماره تماس برنامه 0791-300-654. میریم میشنویم کدام بیننده ما از کجا روی خط تلفن با ما هستن. بفرما بیننده محترم. سایه بفرمایین. بله سلام علیکم. علیکم سلام، کی از کجا؟ خوب هستین؟ صحتتون خوب است؟ سلامت باشید. خیر خیرت. پرسش و دیدگاهی را دارید شنونده هستیم بیننده محترم. الو بفرما. اسم محمد آصف از ولایت سرپل به تماس شدیم. آقای محمد آصف، پرسش و دیدگاهی را در رابطه با کارکرد شرکت برشنا دارید، میشنویم. ما از شرکت برشنا شکایت دارم از ولایت سرپل. بفرمایید چی شکایت؟ شکایت معنی است که دم دروازه من یک تران ساورده من در سر ساردمی لعیناشم کهنه و پرسوده است، استندر نیستم. این شمال که شد همی این پجار میگه بعض وقت در میگه در بیخ بعضی حتی از این دست همی. آیا با ریاست برشنا اونجا به تماس شدین، گاهی مراجعه کردین و در این مورد شکایتتان را به اونا پیش کردین؟ بله. صدای مرا دارین؟ بله. آیا شما این مشکل را با ریاست برشنا ولایتتان در میان گذاشتین؟ ما چندین دفعه رفتم دمی برشنا والا پرسان منم که 3000 مصرف داره 40000 مصرف داره رابطه چوشه جور که باز ما چی میکنیم گفت به اخی بازیت هستیم یا اولی را سودا میکنیم یا دمی برشنا بیده اول برادر ما دمی اولی ستا شاون. سپاس از تماستان. شمایی که
در رابطه با همین موضوع و یا چگونگی کارکرد شرکت برشنا دیدگاه و یا نظری دارید، شماره تماس برنامه در اختیارتان قرار دارد. میتونین با برنامه خودتان با تماس شده دیدگاه هایتان را با ما در میان بگذارین. 20 دقیقه وقت برنامه هنوز هم باقی است و شما میتونین با برنامه تان با تماس شده در رابطه با موضوعی برنامه امروزمان پرسش ها و دیدگاه هایتان را داشته باشین. میریم میشنویم که از کجا با ما هستن. بفرما بیننده محترم. علیکم سلام، کی از کجا؟ صدای تلویزیون تان پخش بکنین بعدش بپردازین به صحبت ها. تماس اینا قطع شد. میریم سراغ تماس بعدی و میشنویم کی از کجا روی خط تلفن با ما هستن. بفرما بیننده محترم. تماس اینا هم قطع شد. قرار بود که آقای وحیدالله توحیدی سخنگوی شرکت برشنا با ما در برنامه باشن که متاسفانه هنوز حضور پیدا نکردن به برنامه و با وجودی که ما دیروز از ایشان وعده گرفتیم و اینا را باید می اومدن و نمیدونم مشکل در کجاست. تماس های همکارای ما را هم پاسخ ندادن که بدانیم مشکل در چی بوده، ولی به هر صورتش میریم سراغ تماس بعدی و میشنویم کدام بیننده ما از کجا با ما در تماس هستن. بفرما بیننده محترم. بله علیکم سلام، کی از کجا؟ خوب هستین؟ سلامت زنده و سلامت باشید. مونیکا هستم، هست بخیرخانه بطم افتادیم. بانو مونیکا، پرسش و دیدگاهی رک دارید، چنونده هستیم؟ میباشیم ما در بازی از شرکت برشنا واقعا رضایت داریم، چون که بقای ما 24 ساعته هسته، اصلا هیچ مشکلی نداره، واقعا باید از شما سپاسگزاری بکنیم. از شما از کدام ایسه خیرخانه به تماس شدین؟ با وجودی که حداقل اگر بگویم در جایی که من خودم زندگی میکنم ما 24 ساعت برق نداریم و یا جاهای دیگه ای که من خبر دارم، شما در کدام ایسه خیرخانه بود و باشید این که اصلا پرچمی برق اونجا وجود ندارد؟ ما در زمستان. اگر ممکن باشه بانو مونیکا کمی موقعیت تان تغییر بتین بعدش بپردازین به صحبت ها. صدای مرا دارین؟ به گمانم که تماس بانو مونیکا قطع شده، ولی من خوش شدم حداقل یکی از بیننده های ما تماس گرفتن و گفتن که اونا با در عرصه خدمات رسانی شرکت برشنا با هیچ نوع مشکل و چالشی مواجه نیستن و 24 ساعت هم برق دارن، که این هم خودش بی‌انصافی است. در حالی که در شمار زیاد از نقاط شهر کابل هیچ که نباشه پرچوی چند ساعته هنوز هم هست، که ما یکی از بیننده ما که با ما پیام گذاشته بودن در دارلمان گفتن از دیروز بدین صبح برق قطع گردیده و تا امروز صبح که برق نبوده و برقشون قطع بوده است. ولی به هر صورت شمایی که دیدگاه و نظری در رابطه موضوعی برنامه دارید، شمار تماس برنامه در اختیارتان قرار دارد. از مزار شریف بیننده ما روی خط تلفن با ما هستن. بفرما بیننده محترم. سلام علیکم، خوب هستین؟ زندگیتون بخیر، شبتون بخیر. عاقبت بخیر. اسمتان؟ اسم سایل سوفیان است، از شهر امریکا اومدن در مزار شریف. این که اگولی دارم فارقن نیست، هر دفعه میگه با برختان تبادله میشه، میترایتان میترخانی میشه، این کمپیتری میشه، این درد افغانستان و مردم چرا حال نمیستاده برشنا. مردم مزیم از مردم افغانستان فقر داره، خوارکی خانده اتر مشکلات مردم هم درد کنن، یا باید کوشش بکنم که آدم آدم باید بسازن، یا مردم افغانستان هم بخی آدم به دلگیر دلگیر می سازن، شهر ترک کنم باید دوباره. حالا ما اینجا گولی خریدیم خارقن، گفتر هستی که میتر میتر کمپیتری بشانه، یا ماشین باسوتی را جور میکنن، یا ماشین برق جور میکنن، زودتر به کلان از یا
ما مشکلات مردم هم میفهم درک کدم میتونیم. ما مرگ افغان هستم، از امریکا آمدیم، در مردم خدمتگار هستم، ما یک جورنالیزم هستم، میخوانم اونجا درس میخوانم، در وطن خدمت کنم. حالا که بیکار ماندم میتر میخوانم خواره کم یا پاشه مشکلات پیسه میگردم. ما در کسی پولش نیستیم، نفت مردم اداره بسازن یا مردم دلش پیدا بکنن و مردم خدمتگار باشه. ما خوش هستیم در وطن خود دوباره بر بگردیم. ما خود همکار مردم هستیم و ما در خدمتگار مردم هستیم خواره که قندیم. ایتو نکنن که مردم افغانستان بیزار بکنن دوباره برن در کشورهای اروپایی خدمت بکنن. والا برشنار هم مجبورش کار میکنن، ما مجبور هستیم کار میکنیم. بله. شما مجبور هستیم کار میکنیم. تو خونه نشه که ما دوست بالاشه بشینیم در وطن خدمت نکنیم. باید ممنون تماستان. نب قسمی که شما هم یادآوری کردین که واقعا شهروندان ما نیاز دارن تا کار برشان صورت بگیره و پولش هم که به هر صورتش ولی نمیشه از این هم گذشت. وضعیت اقتصادی کشورمان را اگر توجه بکنیم واقعا چالش های خودش را داره و ما با چالش های فراوانی در این عرصه هم مواجه هستیم. ولی جدا از پولش مسئولیت هر نهاد است تا ارائه خدمات بکنن به شهروندان و مسئولیتشان هم همین کار است و بس. و جز این نه که من نمیدونم حداقل اون شمار از کارمندانی که نمیتونن پاسخگو باشن و شهروندان چگونه کار میکنن و چگونه صادق هستن به کارشان در صورتی که حداقل نمیتونن یک وعده خود را هم به جا بیارن. ما یک ساعت وقت را بر از اونا گذاشتیم و تا پل ارتباطی باشه میان اونا و شهروندان که ایشان هم به برنامه حضور پیدا نکردن واقعا جای تاسف است. میریم سراغ تماس بعدی و میشنویم که از کجا با ما هستن. بفرما بیننده محترم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام، کی از کجا؟ نمسرات جور است، بخیر است. ما از دشت برشیب تماس رویم برنامه شرکت برشنا. خب همین مثلا برقای ما تقریبا سه ماه میشه و زن همی برقی در منطقه نایه سیزده کابل. خب برق ما اینو شش ماه شده آمده ویدر گل باد هم سال نمه مثل پرچوی داره. ویدر گل یک سات برقا هست، یک سات برقا نیست. مثلا با اونم میترخانیش هم کس میه ویدر میتر هستم معلوم نیست. ما اینمال شخصا خواهیم دکاولی زندگی میکنم که مثلا با اینمال وسایل برقی ندارم که من ازش استفاده کنم. خب یعنی مصرف برق ما من این دفعه بسیار بل برق ما خیلی زیاد آمده. چند آمده داره این مایه خیلی؟ شرکت برشنا ذکر رفت بسیار بیا کمی برقای توضیح در مردم زیاد داره بسیار بمیل مشکل از چی هست که نمیل باد از نام برقای ما مدران در روز یعنی یک ساده هست یک ساده نیست شد روی شاخ با کلیه نیست. در امین مای اخیر بلتان چند آمده بود بیننده محترم؟ بله؟ آخرین بلی را که دریافت کردین چند آمده بود؟ برخواه ما تقریبا 3-4 ماه میشه که آمده. اولا تقریبا یک ماه اول دو ماه اول بساب از روی دوست خوب برخواه نبود چونه برخواهش بود بساب این مال باز از سال نو اینمال در روز هم یک ساعت برخواه هست یک ساعت نیست. گفتین شکایت داشتین از به صورت که ما بیتری داریم از زیاد آمدن بل برق مصرف این که به خودی سر ما میه ولی استفاده درست ماشه نمیتونیم. آیا بلی که میایم مطابق مصرفتان نیست؟ نه مصرف ما که بالا آمده. در این ماه اخیر چند آمده بود؟ برشنا اگر من نمایندگاش تشریف بیارم و به شرط تو نشانه می تو کنم و واقعا چه وسایل برقی نداریم به اضافه اینکه 4 دانه گروه مصرف داریم. من به یک خلاف و بلتان چند آمده بود؟ بل ما شاید از زنم یل در حدودی 400-500 افغانی را آمده در دو ماه. تشکر از تماستان. یک وقفه داریم. دوباره خوش آمدین. قسمه که تا رأس ساعت ده ما شما را همراهی میکنیم پس 5-6 دقیقه دیگر هم با شما هستیم و روی کارکرد شرکت برشنا پرسش ها و دیدگاه ها و نظریات شما را می داشته باشیم و
امروز قرار بود که وحیدالله تویدی سخنگوی شرکت برشنا با ما در برنامه حضور داشته باشند و همه پرسش‌هایی را که شما با ما در میان گذاشتین و حالا تماس می داشته باشین و در میان میگذارین پاسخ بگن که متاسفانه امروز به برنامه حضور پیدا نکردن و حالا هم در آخرین لحظات برنامه قرار داریم. شمار تماس برنامه 0791-364. میریم سراغ تماس بیننده ما از مزار شریف روی خط تلفن با ما هستن. بفرما بیننده محترم. بله سلام علیکم. علیکم سلام. اسمتان؟ اسم ما خلیل رحمان از شهر مزار شد. آقای خلیل رحمان، پرسش و دیدگاهی را داره چنونده هستیم، البته در رابطه موضوع برنامه. بفرما. بله رابطه همه که برشنا گب نزده من چهره ما مصرف ممکم است پنجینی مزارفت بین برخ آمده دو ماه. گذشته در ماهای گذشته بلتان چقدر می آمد؟ نیم هزار، سه هزار الا سه هزار سه ست اینه میخواد آمد، بالا نمی آمد. از کدام ناحیه مزار شریف به تماس شدین شما؟ متاسفانه تماس اینا قطع شد، ولی به هر صورت شما این مشکل را هم با مسئولین شرکت برشنا در میان میگذاریم. اینا یادآوری کردن که بلشان زیاد آمده، واقعا هم اگر مصرفشان پی اندازه نباشه خب خیلی شاید زیاد باشه مصرفی که پلی که برشان آمده. و در کنارش ما امروز بیشترین تماس را از مزار شریف داشتیم که شکایت های متعددی داشتن و در کنارش برچی که گفتن پرچوی های برق بی نهایت زیاد است و در کنارش دیگه بینندهایم که از نقاط مختلف کشور به تماس شدن و نظریات و دیدگاه و پرسش های خود را با ما در میان گذاشتن. امیدوارم تک تک را سخنگوی شرکت برشنا و یا مسئولین این نهاد شنیده باشن و یا ای که بعد از این که دریافت میکنن این شکایت ها را اقدام بکنن و حلش بکنن. میریم سراغ تماس بعدی. بفرما بیننده محترم. علیکم سلام. بفرمایید پرسش و دیدگاهی را داره چنونده هستیم. دولت تخار مشکل برق ما نداریم، چل خان سطح برق بسا بالا هستند، برق رایشی سطح. بفرمایین. دولت تخار گفتم برق ما مشکل نداره، رفت آماده برمی است، برق رایمی است، ولی مشکل سطح برق است که برق بسیار سطح بالا دارن. چند است فی کیلووات؟ صدای ما را دارین؟ کیلووات 6.50 پول. 6.50 پول در مزار شریف هم این مشکل بوده. تشکر از تماستان. آخرین لحظات برنامه است، فقط 2 دقیقه دیگه تلاش میکنیم تا یکی دو تماس دیگر هم پاسخ بگیم. میریم سراغ تماس، میشنویم که از کجا روی خط تلفن با ما هستن. بفرما بیننده محترم. تماستون به برنامه وصل است، بپردازین به صحبت ها. بله سلام علیکم. علیکم سلام. کی از کجا؟ امید هستم از مزار شریف و تماس دین. بفرماین پرسش و دیدگاهی را داری چنونده هستیم. یک پرسش معمی است که در مزار شریف قسمت یک نو یک پروسیل شروع شدن میترا را تبدیل میکنن. بله میترا را تبدیل میکنن، میترا نو میارن، باز میتر ما را کنی برای قید میکنن اونجا. باز این پروسه را گنجام میتن، باز سر خود ما تقریبا 2000 فا 504 میشه که باید ما میتر نو بریم بشانیم. در حال کمی پروسه را خود از یاد ساختن، میتر
ما رو قید میکنن. قبل میترا خریده شده بود. میترا خریده شده و میترا ما قید میکنن، ما پایتا در خود ما چارت میشه. ما اگر این پروسه رو خودشان جور کردن، مثال میترا نو میارن، بوت پایتی شما دیگه خودشان بکنن و فقط ما پایتی برخواد دوید میکنن، قسم میکنی میترا سابق ما رو میبرن، اون پروسه با جیگام داشته باشه. یک مثال، یک مثالی دیگه که چند خوش وزیر شد گفتن که امی سیستم برق سیستم آفتابی و سولاری میشه و دیگه در این سوام یک کمک معلومات بتین. تشکر از تماستان. متاسفانه آقای بیدالله تعویدی سخنگوی شرکت برشنا حضور نداشتن که برای شما در این مورد معلومات میدادن و یا پرسش شما و دیگر بیننده را پاسخ میگفتن، ولی به هر صورتش ما این نامه دیدگاه و نظریات و پرسش های شما را با مسئولین در این نهاد در میان میگذاریم تا اگر میخواستن اقدام بکنن. برنامه ما هم در همینجا به پایان میرسد. ممنون از همراهی ایتان. پاینده باد کشورم.